امروز 29 نوامبر روز جهانی زنان مدافع حقوق بشر است. روز زنانی که برای ترویج حقوق بشر و آزادی‌های بنیادین در جوامع خود و پاسخگو کردن دولت‌ها علی‌رغم خشونت مبتنی بر جنسیت، تهدید و ارعاب، آزار و اذیت فیزیکی، زندان و دیگر آسیب‌ها همچنان در خط مقدم باقی ماندند. اینان نه تنها دفاع از حقوق زنان و دختران را که ریشه در ارزش‌های دموکراتیک حقوق بشر و آزادی‌های اساسی برای همه دارد، از اهم فعالیت‌های خود قرار داده‌اند، بلکه در پی گسترش عدالت برای همگان، حامی حقوق آنها فارغ از هر نوع تمایز، از جمله تفکیک و تمایز جنسیتی هستند. در 18 دسامبر 2013 مجمع عمومی سازمان ملل متحد در قطعنامه‌ای بر نقش محوری زنان در دفاع از حقوق بشر تأکید کرده و به طور اساسی تهدیدها و خطراتی را که آنها با آن مواجه هستند، به ویژه در قالب تجاوز و خشونت جنسی برجسته نمود. خطرات و تهدیداتی که ممکن است از سوی نیروهای دولتی، کارکنان مجری قانون، نیروهای امنیتی و نقش‌آفرینان غیر دولتی آنها را تهدید کند. خشونت‌هایی که در جریان خیزش زن زندگی آزادی در ایران بسیاری از زنان بازداشتی با آن مواجه شدند. در حال حاضر حدود 70 زن زندانی از نسل‌های مختلف و عقاید و باورهای گوناگون با اتهامات سیاسی در زندان مخوف اوین که اکنون بیش از هر زمان دیگری به دژی مقاوم در مسیر مبارزه برای آزادی و حقوق بشر تبدیل شده است، به ناحق به اسارت گرفته شدند. زنان دیگری نیز در زندان قرچک یا در زندان‌های شهرهای مختلف ایران در انفرادی و زیر بازجویی و در بیخبری کامل از خانواده با محکومیت‌های سنگین زندانی‌اند، اما نه مأیوس شده‌اند و نه از ادامه مبارزه دست کشیدند. نرگس محمدی، قائم مقام کانون مدافعان حقوق بشر و برنده جایزه صلح نوبل 2023 از این جمله افراد میباشند. این زنان پای مبارزه عدالت و آزادی ایستادند، برای رضا رسائی‌ها که دیگر نیستند، برای مجاهد کورکور که باید بماند، برای شریف محمدی، برای پخشان عزیزی و وریشه مرادی، برای بچه‌های اکباتان و در نهایت برای احقاق حق زندگی برای همه مبارزه می‌کنند. فریاد اعتراض و نه به اعدام این زنان دیوارهای زندان را به لرزه می‌اندازد و اینک این فریادها با فریاد حق طلبی مردان زندانی نیز در سه‌شنبه‌های نه به اعدام درآمیخته است. فریادهایی برای توقف فوری مجازات اعدام به عنوان یک مجازات غیر انسانی و تحقیرآمیز. نشون دادیم که مبارزه جز لاینفک زندگی هر کسی هست. به طور کلی هر کی نیست مصلحت طلب و عافیت طلب و یا زینف خب نفی داره براش. خب وگرنه این وظیفه عمومیه. حالا دیگه ما هم که دیگه تو عرفان که دیگه بحثش از هم به طور کلی مجزا، اما به نام عرفان حرفی غیر از این به اصطلاح اگر شنیده بشه یعنی از چارچوب خارج شد. با این دلیل و منطق البته، و باید تکلیف خودمون رو با خودمون روشن کنیم که ما کدوم سمتی هستیم. ما دنبال منافع خودمونیم، دنبال منافع ملتیم، دنبال هر دوی اونها هستیم، یا اینکه به نحو زینفیم و میخوام به یه سمت و سوای بریم، یا ناآگاهیم. اگه ناآگاهیم فرصت فکر کردن هست، بریم فکر کنیم. سازمان صلح طاهری ضمن گرامیداشت مبارزات حق طلبانه این زنان برای احقاق حقوق بشر و آزادی در چارچوب این حقوق از تمام زنان مجموعه عرفان کیهانی حلقه نیز که در پیروی از آموزه‌های این مکتب
بر اساس دکترین اینتریونیورسالیسم، فعالیت حق طلبانه و عدالتخواهانه را از اهم وظایف خویش در راستای تبلور و تجلی شأن و کرامت انسانی بشر دانسته و به این مهم با تمام خطراتش می‌پردازند، قدردانی می‌نماید. آنان می‌دانند که برای احقاق حقوق بشر بایستی پیش از هر چیز قدر خویش و حقوق خود را بشناسند. حقوقی که به خاطر انسان بودن از آن آنان است و نه به واسطه هیچ گونه تمایزی. نبود آگاهی و در پی آن تن دادن به هر نوع حکومت توسط فرد، گروه و یا دسته‌ای ریشه آغاز بی‌عدالتی هاست و دفاع از حقوق بشر اگر بر پایه نفی این حاکمیت ها نباشد، ره به جایی نمیبرد.